بدانگه که روشن جهان تیره گشت، طلایه پراکند بر گردی دشت. به پیش سپه قارنی رزم زن، ابا رای زن سرو شاه یمن. خروش برآمد ز پیش سپاه، که ای نامداران و شیران شاه. بدانید که این جنگ آهرمن است، همان درد کین است و خون جستن است. میان بسته دارید و بیدار بید، همه در پناه جهاندار بید. کسی کو شود کشته از این رزمگاه، بهشتی بود شسته پاک از گناه. هر آن کس که از لشکر چین و روم، بریزند خون و بگیرند بوم. همه نیک نامند تا جاویدان، بمانند با فره موبدان. هم از شاه یابند دیهیم و تخت، ز سالار زر و ز دادار بخت. چو پیدا شود چاکی روزی سپید، دو بهره بپیماید از چرخ شید. ببندید یک سر میانی یلی، ابا گرز و با خنجری کابلی. بدارید یک سر همه جای خویش، یکی از دیگر پای منهید به پیش. سران سپه مهتران دلیر، کشیدند صف پیش سالار شیر. و سالار گفتند ما بنده ایم، خود اندر جهان بهر شه زنده ایم. چو فرمان دهد ما همیدون کنیم، زمین را به خنجر چو جیحون کنیم. سوی خیمه خویش باز آمدند، همه با سری کینه ساز آمدند. سپیده چو از جای خود بردمید، میانی شبی تیره اندر خمید. منوچهر برخاست از قلبگاه، ابا جوشن و تیغ رومی کلاه. سپه یکسره نعره برداشتند، سنانها به ابر اندر افراشتند. پر از خشم سر ابروان پر ز چین، همه برنوشتند روی زمین. چپ و راست قلب و چناهی سپاه، بیاراست یک سر چو بایست شاه. زمین شد به کردار کشتی برآب، تو گفتی سوی غرق دارد شتاب. بزد مهره بر کوه ژندپیل، زمین جنب جنبان چو دریای نیل. همه از پیش پیلان تبیر زنان، خروشان و جوشان چو پیلی دمان. یکی بزمگاه است گفتی بجای، ز شیپور و نالیدنی کرنای. برفتند از آن دشت یکسر چو کوه، دهاده برآمد ز هر دو گروه. بیابان چو دریای خون شد درست، تو گفتی که روی زمین لاله روست. پی ژندپیلان به خون اندرون، چنان چون ز بیجاده باشد ستون. همه چیرگی با منوچهر بود، کزو مغز گیتی پر از مهر بود. چنان تا شب تیره سر برکشید، درخشنده خورشید شد ناپدید. زمانه به یکسان ندارد درنگ، گه شهد نوش است و گاه شرنگ. دل سلم و تور آمد از غم به جوش، برای شب خون نهادند گوش. چو شب روز شد کس نیامد به جنگ، دو جنگی گرفتند سازی درنگ.